به نام خدای مهربان. سلام. خب تو این قسمت میخوایم در ادامه معرفی موجودات ماورایی خاص بریم سراغ گرگینه ها. من تو قسمت قبل در مورد خونه شما صحبت کردم و از دوستان خواستم که اگر فیلمی در این رابطه دیدن که مربوط میشد به همکاری خونه شما و گرگینه ها معرفیش بکنن. چند تا پیشنهاد گفتن دوستان و بهترینش به نظر من آندرورلد بود، یعنی دنیای زیرین، که خصوصا اون ورژنی که من نگاه بکنم، ورژنی که رایز آف د لایکنز هستش مال سال 2009 شه، یعنی پیش درآمد داستان آندرورلد باشه، رابطه بین خوناشما و گرگینه ها هستش. اینم از فیلم. عرض کنم که یه دوست دیگه هم گفته بود که هیز دارک متریال، اونم پیشنهاد داد، البته من اونو اطلاعی ندارم در موردش، ولی این فیلمو الان زدم. خب در مورد گرگینه ها میخوام عرض کنم خدمتتون. خب ببینید دوستان، گرگینه ها اونا مشابه خوناشام ها، اینا همشون در اصل برمیگردن به دوران باستان. چرا این اتفاقات به وجود اومد؟ به خاطر اینکه انسان ها آزار و اذیت میدادن، هم از ناحیه یه سری انسان های دیگه و هم از ناحیه موجودات ماورایی، و می اومدن چیکار میکردن؟ با جادو یا با در واقع طلسم‌های خیلی سنگین یا یک سری اتفاقات ماورایی خاص رو رقم زدن، جوری مثلا می‌خواستن برای خودشون نیرو جمع بکنن. متوجه؟ یکی از نژادهایی که خب تو این زمینه به وجود اومد گرگینه بود که یه نژاد بین انسان و حیوان میشه، میتونیم بهش بگیم. و البته خب انسانی که خب مرده، اون روحی تو وجودش نیست. و گرگینه در واقع میومدن چیکار که بین گرگ و انسان، یعنی انرژی و طلسمی رو وارد طلسمی نمیتونیم، جادویی رو وارد جسم یک انسان میکردن که این حالت برای اون فرد به وجود اومده و گرگینه میشد اصطلاحا. و اینا گفتن چه خوناشام چه گرگین، اینا کار یه موجود و یه انسان نبود. اینا مجموعه ای از انرژی ها رو جمع میکردن، قدرتاشون رو جمع میکردن تو یه همچین در واقع گونه ای رو شکل میدادن و یه نفر هم متاسفانه قربانی میکردن. یعنی کار کلن بدی بود ولی انجام میدادن. حالا قربانی میکردن که مثلا از قبیله خودشون محافظت کنن و موجودی به وجود بیارن که از اونا محافظت بکنه، و حالا خودشون از بین رفتن ولی این موجوداتی که در واقع ایجاد کردن و اون جادوهایی که تو وجود اونها قرار دادن، خب اونها هنوز هست و خب خیلی البته تعدادشون خیلی کمتره و خیلی هم کم شده، ولی خب هنوزم کمابیش بعضی میبیننش و لالای ما برای، و خصوصا بین ابعاد، یعنی بین 3 و 4 هستن اینا. حالا چه خوناشما چه در واقع چه این گرگینه ها بیشتر توی این لایه ها هستن. البته خب خوناش ها میخورده فرکانسش پایین تره، اون میخورده در واقع لایه پایین تر هم بیشتر هست، ولی الان جایی که میبیننشون این که اونا همیشه اونجا هستن. در مورد این که حالا اصلا چرا ظاهرشون گرگ مانند شد، ببینید گرگ، اون ظاهر گرگ باعث میشه که در واقع توی شکار موفق تر عمل کنه، یعنی ردیابی بهتر. توجهید؟ یکی این بوده، یکی دیگه هم این بوده که فرکانس درندگی، غریزه و جنگ رو، خب این فرکانس، این حالت رو به وجود می آورد. خب الان مثلا یه سری انسان ها، خب یه سری گناهان رو که میکنی، قرین شما به فرض یک حالت، یک شکل خاصی رو پیدا میکنه. طبیعت در واقع دوستان اونجوری قرار داده که یک سری انرژی و یه سری فرکانس ها وقتی که در حالت متمثل و مجسم در میان، یک شکل و حالت خاصی رو بگیرن. مثلا فرکانس درندگی، حیوانیت و تبهش، خب یه حالت گرگ مانند میگیره. توجه این حالت میشه.
و علتش این بوده و این قضیه هم در واقع به بقاشون هم کمک میکرد برای اینکه بتونن موجودات ضعیفتر رو یا انرژی های سطح پایینتر رو بهتر بتونن ردیابی کنن و اون حالتی که داشتن لونت باعث میشد که بتونن موجودات دیگر رو بهتر پیدا بکنن، بتونن شکارشون بکنن، چون شکارچی بودن دیگه، گرگ میشد، شکارگر میشد در واقع. اینا اومدن، این جادوگر اومدن اینو در واقع موجود بردن که این سری دشمنانشون رو بتونن شکار بکنن، بتونن از بین ببرن، از اون فرکانس این موجود استفاده کنن حالا برای اهداف خودشون. خب پس علت ظاهرش این نبود که مثلا گرگ این وسط قربانی شده، نه، خاطر اون فرکانس خاصی بود که در واقع اون انرژی بود که با اون کالبد منتقل شد. در مورد قدرت و توانایی های گرگینه ها اگه بخوام بگم، خب گفتم ویژگی اصلیشون که مربوط میشه به شکار. چند تا توانایی دارن که خب تو این زمینه خیلی قوی ترشون میکنه و کلا تو ماورا یه موجود خیلی خطرناک و قوی هستن و موجودات ماورایی خصوصا یه مقدار ضعیفتر خیلی ازشون میترسن. این موقعات ممکنه که به دامشون بیفتن. گفتم تعدادشون خیلی کم شده متاسفانه، حالا به خاطر اتفاقات و اون ضعفی که توی در واقع چجوری میگن چرخه تولید مثلی که ندارن، مثل موجودات یه جادو هستن و اینجوری باعث شده تعدادشون خیلی کم شده. توانایی اصلیشون گفتم شکاره، ولی چند تا ویژگی دارن که خیلی قویشون میکنه. مثلا حالت نیمه جسمانی دارن، یعنی هم میتونن تبدیل بشن به انرژی، هم میتونن تبدیل بشن به جسم. خب این خیلی کمکشون میکنه، مثلا خیلی موقع نامحسوس میتونن یه موجودی رو تعقیب بکنن. خب یه توانایی دیگه دارن که خیلی خوب میتونن خودشون با یه فرکانس یه لایه هماهنگ کنن، مثلا یه موجودی رو پیدا میکنن یا با فرکانس اون لایه یا با فرکانس اون محیطش. خب بعد هم توی هر لایه فرکانس ها بازم متفاوته و حالا یه سری موجودات خاص که حالا میدونن مثلا اینا افتادن دنبالشون، خب اینا میرن تو یه سری قسمت هایی که فرکانس بالاتره، ولی اینا بازم میتونن خودشون رو تطابق بدن، ولی خب آشکارتر بشن دیگه، جسمانی تر میشن. و اینا گفتم چون توی قرنها باعث شده که این ویژگی حالت گرگ بودن صورت و ظاهرشون یعنی درشون تثبیت بشه، خیلی خوبم میتونن رد انرژیایی موجود پیدا بکنن و اون موجود رو به دام بندازن، شکارش بکنن، انرژیش رو بکشن و استفاده بکنن. وقتی هم که اینا با یه موجودی مثلا دو تعقیب و گریز میکنن، این توانایی رو دارن که اون انرژی ضعف و انرژی ترس رو تو اون موجود بیشتر بکنن که بتونن راحت‌تر شکارش بکنن و به خاطر همین میگم خیلی موجودات ازشون میترسن، چون اصلا واقعا هم درونشون رو خیلی به هم میریزن و همین که با محیط خیلی خوب میتونن مطابق باشن. غذا باشون هم بخوام بهتون بگم، یعنی منابع انرژیاییشون خب کلا انرژی منفی رو تغذیه میکنن. یه سری موجودات تاریکی کوچیک و ضعیف اکثرا از اونا تغذیه میکنن، شکارچی های اونا هستن. اون انرژی و ارتعاش پایین و ثابتشون خیلی براشون یه فضای کامله. یه سری روح حیوانات مرده، اینا حالتهای نیمه انرژی پیدا میکنن، از اینا بعضیا مخفیانه میان تغذیه میکنن گرگینا. و یه موضوع دیگه هم بود، اینم میخواستم بگم، آره خیلی از موقع مثلا میبینید فقط میان یه جمعی از موجودات رو میترسونن و از انرژیشون استفاده میکنن، یعنی کلا انرژی ترس رو حالا بعدا متوجه میشه بیشتر برای دوزونم اکثر موجودات ماورای تاریکی استفاده میکنن ازش. حتی گورگینا هم میتونن توی زمین استفاده بکنن، مثلا میره توی مثل موجودات تاریکی حالا ضعیف کوچیک، اینا اصلا یه مجموعهشون اونجا هستن، فقط میره میترسونشون، از انرژیشون استفاده میکنن. شاید هم شونشون اصلا انرژیشون رو نکشه، ولی از انرژی ترس جمعیشون در واقع میگیره و برای خودش استفاده میکنه. اگر بخوام فیلمی رو بگم که به نظر خودم هم قشنگ بود هم خیلی با واقعیت‌های این گونه مطابق بود، فیلم گرگ وایکینگه. خب اون جایی که وقتی تبدیل به گرگی نمیشه، تال بهتر میتونه
موجودات رو پیدا بکنه، یعنی حساش تقویت میشه، حس ششمش تقویت میشه، رد انرژی این موجودات رو میتونه بفهمه و این خیلی شبیه ویژگی واقعی گرگین هستش توی ماورا و تغییراتی که توی در واقع ویژگی های درونیش اتفاق میفته، حتی ویژگی فیزیکیش اینا هم خیلی شبیه تره به اون گرگینه های نوع واقعی. البته فیلم توی هالیوود در مورد گرگینه خیلی زیاد ساختن و این فیلم حالا هم جدیدتر بود به نظر من و هم به نظر شخص من شاید جالبتر و واقعیتر اون تصویر گرگینی ماورایی رو در واقع نشون داده بود. حالا شاید دوستان یه نظرات دیگه داشته باشن، حالا خوشحال باشن یا دوستان فیلمی دیدن که با این ویژگی‌هایی که گفتم مطابق بود بگن. به هر حال حالا تا حدود زیادی دیگه، چون به هر حال فیلمه نمیتونیم بگیم 100% مطابقا، نه، ولی خب تا حدود زیادی هم مطابق تطابق داشته باشه، اونم میتونه جالب باشه که حالا معرفیش بکنن تو کامنت ها. مثلا فیلم هیز دارک متریال رو که دوستان عزیز معرفی کرده بود. توایلایت یکی از دوستان گفته بود ولی من توایلایت رو ندیدم، در مورد خوناشاما دارم میگم. هیز دارک متریال هم برای خوناشاما بود، من توایلایت رو ندیدم، نمیدونم بالا. حالا اگر دوستان دیدم میتونم بگن که با اون ویژگی‌ها چقدر تطابق داشت. در پناه خداوند نور و صفا باشید ان تا قسمت بعد. فعلا خدا نگهدارتون، ممنونم از حمایتاتون.